رستم با زرنگی جواب میده رستم من یکی از چاکران و شاگردان رستم هستم. رستم که نمیاد این کارهای الکی رو انجام بده اینجا. وگرنه همون رستمی که ارژنگ رو کشت، دیو سپید رو هم از پا در آورد، میاد سراغت و شما هم حریفش نمیشید. با همین جملات نامه رو تموم میکنه و نامه رو میده به دست یکی از پهلوانان نیشابور به اسم فرهاد و به فرهاد نیشابوری میگه این نامه رو ببر تحویل شاه مازندران بده. فرهاد هم حرکت میکنه، به اون منطقه‌ای میرسه که شاه مازندران دربارش اونجا هست. میبینه که یک منطقه‌ای هست پر از دیو، جانورانی هستن که پاهاشون از جنس چرم شبیه آدمیزاد نیستن. اونا هم خبر میدن به شاه مازندران که یک سواری داره از سمت کیکاووس میاد، یک نامه‌ای داره میاره. شاه مازندران هم همه پهلوانان رو جمع میکنه و بهشون میگه یک تندی و یک خشمی همین اول نشون بدید بهش، حساب کار دستش بیاد. فرهاد به دربار شاه مازندران میرسه. پهلوانان مازندران با سردی و تندی به استقبالش میرن. یکی از پهلوانان میره دست فرهاد رو میگیره، به نشانه خوش آمدگویی باش دست میده و دستش رو فشار میده، یک جور زورآزمایی میکنه. ما این زورآزمایی رو بعداً هم توی شاهنامه داریم، انگار یک رسم قدیمی بوده که وقتی پهلوانا میخواستن خشم و زور خودشون رو قبل از یک نبرد نشون بدن، دست همدیگر رو محکم فشار میدادن. این پهلوان مازندرانی هم میاد و دست فرهاد رو محکم فشار میده و فرهاد هم خیلی دردش میگیره، اما جلوی خودش رو میگیره و در صورتش چیزی نشون نمیده که من دارم درد میکشم اینجا. به هر حال فرهاد رو میبرن توی دربار پیش شاه مازندران. شاه مازندران احوال پرسی میکنه، حال کیکاووس رو میپرسه، از سختی و دوری راه میپرسه و یک جورای آداب پادشاهی رو رعایت میکنه. بعد هم نامه رو از فرهاد میگیره و میخونه و تازه اینجا متوجه میشه که ارژنگ کشته شده، دیو سپید کشته شده و توی دل خودش میگه انگار پایان من هم نزدیک هست. اینجوری که رستم اومده ارژنگ و دیو سپید رو کشته و تا اینجا رسیده، سقوط ما هم نزدیک هست و انگار شانسی جلوی اینها نداریم. اما همه این حرفا توی دلش هست و وقتی میخواد جواب نامه رو بده با تندی و سرسختی جواب میده و با روحیه بالا میگه نه قربان، خبری از تسلیم و چاکری نیست و اینجور هم نیست که ما از شما ضعیفتر باشیم. من لشکر بزرگی دارم، هزاران دیو در خدمت من هست، فیل، من 1200 فیل دارم و شما یه دونه فیل هم ندارید توی لشکرتون و اگر بنا به جنگ باشه همین فیل های من و این دیو هایی که من دارم شما رو نابود میکنن. کجا بوده ما از شما بالاتریم و این صحبت ها نیست و لشکر ما خیلی هم قوی تر هست. فرهاد هم که این جواب تند رو میشنوه بدون معطلی از دربار شاه مازندران میاد بیرون و به سمت کیکاووس برمیگرده و تمام اون چیزی رو که از شاه مازندران شنید تعریف میکنه. میگه این خودشو از آسمون هم بالاتر میبینه و هیچ اهمیتی به این نامه تو و این درخواست ما نداد. اینجا رستم شاکی میشه، از جا میپره و به کیکاووس میگه یک نامه تندتر بنویس و این نامه رو بده، من میبرم این دفعه برای شاه مازندران. اینا انگار هنوز نفهمیدن قدرت ما چقدر هست. کیکاووس هم خوشش میاد، میگه آره بیا من یک نامه جدید مینویسم و میدم تو ببری. نامه‌ای که تو ببری شیر و پلنگ هم اونجا باشه جگرش سوراخ میشه از ترس. و بعد هم مینویسه ای شاه مازندران، این حرفای خام و ابلهانه چیه میزنی که ما از شما بالاتریم و این صحبتا؟ این اخطار آخره، یا پاشو بیا اینجا ابراز بندگی کن یا با همین رستم و این لشکری که خبر داریم ما داریم به سمتت میایم و نابودت میکنیم. باور نمی کنی از سرنوشت دیو سپید عبرت بگیر. الان کرکس ها دارن جنازش میخورن و همون کرکس ها منتظر جنازه تو هستن. تو توی نوبتی، در جریان باش. و بعد هم این نامه تند رو میده به دست رستم و بهش میگه با خشم و تندی این نامه رو برو تحویل شاه مازندران بده. رستم هم با رخش راه میفته. حوالی دربار که میرسه دوباره از دور میبینن که یک سوار دیگه ای داره میاد. میرن به شاه مازندران میگن انگار یک فیل سوار یک فیل دیگه است و
این داره با این قدرت و خشونت و حرارت به سمت ما میاد. شاه مازندران هم سریع پهلوانان و مازندران رو دوباره جمع میکنه و میگه برید یه زهر چشم دیگه بگیرید و اون خشم و قدرت خودتون رو، اون زورآزمایی که انجام دادید با دست دادن، برید دوباره انجام بدید و کاری کنید از همین راه برگرده. اونا میان دم در و گروهی جمع میشن، با خشم و عصبانیت منتظر رستم هستن که داره بهشون نزدیک میشه. اما اینجا رستم پیش دستی میکنه توی زهر چشم گرفتن و ترسوندن. توی مسیر که داره میاد یک درخت بزرگی رو میبینه. این درخت رو با دست از جا میکنه و مثل یک نیزه میگیره دستش و همینجور که روی اسب هست این درخت یا همین نیزه کوچیک رو، برای رستم چیز کوچیکی است، این درخت رو پرت میکنه به همون حوالی که این پهلوانان هستن و این درخت همونجا فرود میاد و توی زمین فرو میره و چند ثانیه بعد هم خود رستم با رخشش میرسه اونجا. این پهلوانان مازندران شگفت زده میشن از زور دست رستم و این هیکل و ابعادی که رستم و رخش داره. به هر حال جلو میرن و با همون تندی و سردی استقبال ازش میکنن. یکی از پهلوانان دوباره میره جلو و با رستم دست میده و دستشو فشار میده. رستم قهقهه میزنه در همون حال که اون طرف داره دستشو فشار میده. رستم یه قهقهه‌ای میزنه و وسط همون خنده حالا رستم دست اون شخص رو فشار میده. اون پهلوان بیهوش میشه از شدت درد و از روی اسب میفته زمین. میگن ای بابا بد شد، ما قرار بود اینو بترسونیم، این اومد پهلوان ما رو بیهوش کرد. شاه مازندران یکی از پهلوانان بسیار بزرگ خودش رو میفرسته جلو و میگه تو برو یک زهر چشمی ازش بگیر، یک خودی نشون بده. اون پهلوان دوم هم میاد جلو، دست رستم رو محکم فشار میده. دست رستم کبود میشه اما اسم خدا رو توی دلش میاره و درد رو به چهره خودش نشون نمیده. و حالا نوبت رستم هست که دست اون شخص رو فشار بده. دست اون پهلوان رو فشار میده، انگشتاش فلج میشه و دستش از مچ آویزون میشه و با همون دست آویزون برمیگرده میره توی دربار پیش شاه مازندران و میگه سرورم ما حریف اینها نیستیم، این دست منو ببین و اگر قبول میکنن شما هم باج و خراج رو قبول کن و مازندران رو به کشتن نده. پشت سر همین پهلوان دوم رستم وارد دربار میشه و با همون تندی و سردی پیش شاه مازندران میره. شاه مازندران مجدداً آداب رو رعایت میکنه، رستم رو تحویل میگیره، ازش احوال پرسی میکنه، احوال کیکاووس و بقیه پهلوانان رو میپرسه، حالا یا از روی حفظ آداب یا میخواسته یک تخلیه اطلاعاتی بکنه رستم رو. و به هر حال بعد از یک احوال پرسی به رستم میگه رستم تویی کسی که این کارها رو انجام داده و دیوهای ما رو کشته و اینها؟ رستم با زرنگی جواب میده رستم من یکی از چاکران و شاگردان رستم هستم. رستم که نمیاد این کارهای الکی رو انجام بده اینجا. اگه رستم بیاد که شما اصلا منو نمیبینید در برابر اون. و اینجوری شخصیت رستم رو میبره بالاتر که ترس بیشتری به دل اینها بندازه. قبلا هم دیده بودیم اونجایی که با اولاد روبرو میشه اسم جعلی برای خودش انتخاب میکنه و همونجا هم گفتم این عادت رستم هست، این تکنیک روانی رستم هست و بعدا هم خیلی میبینیم اینو. و اینجا هم یک نمونه واضحش رو دیدیم که با شیطنت و با کلک سعی میکنه روحیه حریف رو از بین ببره. بعد نامه دوم کیکاووس رو با تندی و خشم تحویل شاه مازندران میده. اما شاه مازندران با اینکه زور رستم رو میبینه اما انگار هنوز اشتباه محاسباتی داره و اصرار میکنه به جنگ و میگه برو به کیکاووس بگو تو شاه ایران هستی، منم شاه مازندران هستم، چاکری و بندگی هم در کار نیست، مازندران هم لقمه بزرگتر از دهنت هست، همین مسیری که اومدی و برگرد به سمت ایران و برو سراغ تاج و تخت خودت، وگرنه من لشکرم رو آماده جنگ میکنم و اون موقع اثری ازت نمیمونه که بخواد برگرده ایران. بعد هم طبق همون عادت شاهانه هدایایی به رستم میده. قبلا هم گفتم وقتی قاصدی پیغامبری پیش یک پادشاه میرفت، فارغ از این که این قاصد از طرف چه جناحی اومده باشه،
پادشاه معمولا هدیه میده به اون قاصد. اینجا هم شاه مازندران هدایایی به رستم میده که جواب نامه رو به همراه این هدایا ببره برای کیکاووس، اما رستم با عصبانیت هدایا رو رد میکنه و با سرعت از دربار پادشاه مازندران میاد بیرون و به سمت کیکاووس حرکت میکنه. وقتی پیش کیکاووس میرسه تمام اون چیزهایی که دیده بود رو تعریف میکنه و به کیکاووس میگه من همه لشکر اونها رو آنالیز کردم و دیدم از نزدیک، حریف ما نیستن و اونها هم آهنگ جنگ دارن، قصد چاکری و بندگی و این حرفا هم ندارن. لشکر خودت رو آماده جنگ کن و ما شکستشون میدیم. از اون طرف هم به محض اینکه رستم از دربار شاه مازندران میره بیرون، شاه مازندران لشکر خودش رو سازماندهی میکنه و آرایش جنگی میگیره و اونها رو به سمت صحرا میفرسته که روبروی سپاه ایران برن. کیکاووس هم بلافاصله لشکر خودش رو سازماندهی میکنه، پهلوانان رو میاره، رستم، توس، گیو، گودرز، اسمایی که قبلا شنیدیم و چند تا اسم جدید هم جلوتر میاد. توس رو سمت راست لشکر میذاره، گودرز رو سمت چپ لشکر میذاره، خودش وسط لشکر وای میسته و رستم رو نوک سپاه قرار میده و به سمت لشکریان مازندران حرکت میکنه.